امروز اومدم امانتیمو پس بگیرم. همون امانتی که اصلاً بهت نداده بودم. اگه تو نمی اومدی تو زندگی شاهمیر، اون هرگز عشقمو فراموش نمی کرد. الانم همونقدر دوستم داره. قبلا هیچ وقت از من بچه نخواسته بود، ولی الان از وقتی تو اومدی تو زندگیش بچه میخواد. خودت میدونی که در توان من نیست. ولی تو چرا میخوای از داشتن بچه محرومش کنی؟ من بچه به دنیا میارم و تو میشی مادرش. بچه من تو رو هم مامان صدا میزنه. نامادری نه، میخوام مادر باشم.